سلام رفقا، امیدوارم حال دلتون عالی باشه. تو ویدیو امروز میخوام بهت یاد بدم چجوری تو کمترین زمان ممکن با استفاده از یه هوش مصنوعی فوق‌العاده برای فیلمات زیرنویس درست کنی. از سایت یا سرویس خاصی هم استفاده نمی‌کنیم و همه چی مستقیما روی سیستممون انجام میشه و مثل هوش مصنوعی دیگه محدودیتی نداره و کاملا رایگان هستش. پس اگه دوست داری با این هوش مصنوعی خیلی فوق‌العاده آشنا بشی، حتما تا انتهای این ویدیو همراه من باش. حسن هستم، به کانال آکادمی من خیلی خوش اومدین. خب شما وقتی تولید محتوا میکنین و میخواین ویدیوتون رو توی یوتیوب و اینستاگرام بذارین، حتما الان دیدین مخصوصا برای ویدیوهای کوتاه خیلی از ویدیوها زیرنویس میذارن. به نظرتون چرا این کار رو انجام میدن؟ چون به طور ناخودآگاه هر کلمه‌ای که روی صفحه میاد و بیننده میخونه و باعث میشه مدت زمان بیشتری ویدیوتون نگاه کنه. یعنی که حالا من خودم خیلی جاها هستم که صدای موبایلمو نمیتونم خیلی زیاد کنم و معمولا ویدیوهایی که زیرنویس دارن رو فقط نگاه میکنم و خود این باعث میشه که میانگین بازدید ویدیوهاتون خیلی بیشتر بشه و به گفته خود یوتیوب توی سرچ هم رتبه خیلی بهتری بگیره. یا حتی این زیرنویسی که میذاری میتونه باعث بشه که افرادی که فارسی هم بلد نیستن بیان ویدیوتو ببینن و آمار بازدید ویدیوت خیلی زیادتر بشه. یا حالا اگه کار زیرنویس رو برای افراد دیگه هم انجام میدی، میتونه خیلی سرعتت رو توی زیرنویس انجام دادن بالا ببره و توی وقتت صرفه جویی کنه و بتونی پروژه های خیلی بیشتری انجام بدی و طبیعتاً بازم درآمدت بیشتر بشه. فقط این برنامه نسخه ویندوز و لینوکس داره و هنوز برای موبایل نسخه منتشر نکرده. پس خیلی سریع بریم روی سیستم و با این هوش مصنوعی فوق‌العاده آشنا بشیم. خب این سایت نرم افزارمون برای نسخه ویندوز هست و من لینک نسخه ویندوز و لینوکس رو براتون توی دیسکریپشن میذارم و شما از اونجا میتونید به راحتی این نرم افزار رو دانلود کنید. و ما میتونیم به راحتی از قسمت دانلود لیتست ورژن آخرین نسخه‌ای که برای این هوش مصنوعی اومده رو به راحتی دانلود کنیم. ما رو میبره توی سایت گیت هاب و اینجا لینک های دانلود رو برای ما قرار داده. یه نسخه کامل که فایل ستاپ داره اینجا برامون گذاشته برای ویندوز، یه نسخه پورتبل یا پورتابلی اینجا برامون گذاشته که نصبی نیست و توی پوشه هست و میتونیم حالا هر جایی اجراش کنیم و پایین ترم ورژن‌های قبلی که از این نرم افزار هست و برامون قرار داده و ما میتونیم به راحتی با کلیک روی این گزینه اول این برنامه رو دانلودش کنیم. همونطور که می‌بینید حجم فایلش خیلی کمه، کمتر از 10 مگ هست و به راحتی ما میتونیم دانلودش کنیم و نصبش هم اصلا کاری نداره و برای اینکه وقتمون گرفته نشه من دیگه کار نصب رو انجام نمیدم. و وقتی فایل رو دانلود کنیم یه حالت زیپی داره و به راحتی میتونیم اونو نصبش کنیم. نصبش هم اصلا کاری نداره. من روی همون زبان انگلیسی اوکی میکنم و اکسپت میکنیم و به راحتی این برنامه رو نصبش میکنیم. همونطور که دیدیم به سرعت برامون نصب شد و من میتونم از اینجا الان به راحتی برنامه رو اجرا کنم. خب این محیط برنامه‌مون هست و اولین کار اینه که مدل هوش مصنوعی که برای فارسی نیاز داریم رو باید دانلود کنیم. و برای اینکه این کار رو انجام بدیم باید اول یه ویدیویی لود کنیم و با یک کلیک روی این قسمت سیاه میتونیم اون ویدیویی که میخوایم رو انتخاب کنیم. حالا من اینجا یه قسمتی از ویدیوی خودم رو برش زدم و آماده کردم، اونو انتخابش میکنم تا اینجا برای ما لود بشه. اگه اولین بار باشه که شما یه ویدیوی اوپن میکنین معمولا بهتون پیغام میده که یه پلیری هم برای این ویدیوتون دانلود کنه و شما این کار رو انجام بدین. حجمش خیلی کمه و سریع میتونین اونو دانلود کنین. و برای دانلود هوش مصنوعی فارسی هم بعد بریم توی قسمت ویدیو و اینجا دو تا هوش مصنوعی فوق‌العاده برای زیرنویسامون داریم. اولین هوش مصنوعیش ویسپره که مربوط به اوپن ای آی هست، همون شرکتی که چت جی پی تی رو درست کرده و میتونین اینو دانلود کنین. ولی حجمش خیلی بالاست و فکر کنم 3-4 گیگ باشه و میتونین مدل دوم که وسک هست رو دانلود کنین که حجم کمتری هم داره و دقتش هم به اندازه کافی خوب هست و من خودم هم از این مدل برای کارام استفاده میکنم.
وقتی روش کلیک کنین اینجا FFmpeg هم میگه بعد دانلود شه، ما یس رو میزنیم و چون حجم فایلش خیلی کمه اینم به سرعت دانلود میشه و این دانلود ها فقط برای اولین بار ما بعد انجام بدیم و برای دفعه‌های دیگه ای که میخوایم استفاده کنیم دیگه نیازی نیست این دانلود ها رو انجام بدیم. من اینو اوکی میکنم و بعدش این لیبوس که مدل هوش مصنوعیمون هم هست و میزنیم دانلود بشه. همونطوری که میبینین الان مینویسه وسکمون هم دانلود شده و میتونیم ازش استفاده کنیم. من روی اوکی کلیک میکنم. اینجا پنجره اودیو تو تکست رو برای من باز میکنه و الان از اینجا من میتونم برم توی سایت وسک و اون مدلی که میخوام رو دانلود کنم یا اینکه میتونم روی این 3 نقطه بزنم و مدلی که میخوام از اینجا به راحتی دانلود کنم. اینجا اگه یه مقداری بریم پایینتر میبینیم که فارسی رو داره و به راحتی ما میتونیم این مدل فارسی هم دانلود کنیم که ازش توی کارامون استفاده کنیم. اینجا یه فایل تقریبا 60 مگی برای ما دانلود میکنه که مدل هوش مصنوعیمون هست و میتونیم برای کار زیرنویس ازش کمک بگیریم. خب الان این مدل فارسیمون هم دانلود شده و برای دفعات بعد هم دیگه این مراحل رو نداریم و به سرعت میتونیم فایلمون رو اضافه کنیم و کار ترجمه رو انجام بدیم. خب قبل اینکه من روی دکمه جنریت بزنم خواستم یه نکته رو بهت بگم، این که ما داریم از هوش مصنوعی استفاده میکنیم و طبیعتا هوش مصنوعی درک و فهم انسان رو نداره و ممکنه خیلی خطاهایی داشته باشه، حالا مثلا کلماتی که تخصصی تر هست الان برای زبان انگلیسیش هم خیلی دقیق نیست به طور 100% و برای زبان فارسی ممکنه حالا خطاهاش یه مقداری بیشتر باشه، ولی خب طبیعتا اگه خودمون بخوایم زمان بذاریم و این زیرنویس رو درست کنیم و اون تایمی که دقیق هست و بخوایم دونه دونه کلمه ها رو تایپ کنیم خیلی زمان بیشتری از ما میگیره و این کار باعث میشه تقریبا 70% سرعت ما بیشتر بشه و با یه ادیت کوچیک کلمه هایی که حالا اشتباه تایپ کرده میتونیم خیلی سرعت کارمون رو بالاتر ببریم. پس خیلی سریع بریم روی سیستم و ادامه کار رو با هم دیگه انجام بدیم. خب من روی جنریت کلیک میکنم، با یه سرعت خیلی خوب این زیرنویس رو برای ما درست میکنه. الان اگه روی کلمه اولمون کلیک کنم و فیلممون رو پلی کنم میتونیم فیلممون رو اینجا ببینیم. من فیلممون رو پلی میکنم، ببینین زیرنویسمون به چه حالتی در اومده. خب همونطور که دیدین این تکنیک هم به راحتی تونستیم درست کنیم و توی پروژه‌مون میتونیم ازش استفاده کنیم. اگه فونت هم براتون کوچیکه میتونین از آپشنز و این قسمت ستینگ برین توی گزینه ویدیو پلیر و از اینجا میتونین فونت و سایز زیرنویستون رو تغییر بدین. مثلا من اینجا یکم بزرگتر میکنم تا شما بهتر بتونین ببینین، میذارم روی 20 و اوکی میکنم. مجدد میرم روی کلمه اولمون کلیک میکنم و ویدیومون رو پخش میکنم به طور کامل این دفعه ببینیم به چه صورتی در میاد. خب همونطور که دیدین این تکنیک هم به راحتی تونستیم درست کنیم و توی پروژه‌مون میتونیم ازش استفاده کنیم. از این تکنیک میتونی برای متنات یا تصاویر و ویدیوهات یا هر چیزی که به قسمت تایملاینمون اضافه میکنیم استفاده کنیم و ویدیوتو خیلی جذاب‌تر کنیم. خب همونجور که دیدین کارمون خیلی عالی شد و یه سری خطاهای کوچیک هم داشت و الان بهتون میگم چجوری اونا رو هم درست کنیم. ما باید بریم از اول ویدیو و اون ایراداتی که بود و دونه دونه به صورت دستی درست کنیم و به راحتی میتونیم با یک کلیک روی هر کدوم از اینا کلمه‌ای که اشتباه نوشته شده بود و اصلاح کنیم. من مخصوصا از یه تیکه از ویدیویی استفاده کردم که حالا یه کلمه‌های تخصصی ترم توش باشه تا بهتون اونا رو توضیح بدم. از اول ویدیو اگه بریم یه بار دیگه من پخش میکنم. خب همونطور که دیدین این تکنیک هم به راحتی اینجا من گفتم همونطور که دیدین اینجا نوشته دیدی و به راحتی میتونم اینجا اصلاحش کنم. و اگه یک کلمه ای هم مثلا 2 قسمت کرده بود و میخواستیم یکیشون کنیم بعد دوتاشون رو سلکت کنیم با استفاده از کلید کنترل من الان دوتاشون رو سلکت میکنم و با یه رایت کلیک روی مرج سلکت لاین اگه بزنم اون دوتا رو برای ما مرج میکنه. ولی همونطور که میبینین توی خط پایین تری الان آورد اون یکی حرفامونو. اگه روی آن بریک من بزنم اونا رو به صورت یه خط برای ما در میاره. پس اگه خواستیم اصلاح کنیم هر کلمه یا روش کلیک میکنیم و از اینجا به راحتی ادیتش میکنیم. و اگه خواستیم دوتا خطمون رو یکی کنیم به راحتی با سلکت اون دوتا و مرج سلکت لاین میتونیم اون دوتا خطمون رو یکی کنیم. حالا اگه یه جایی هم اشتباهی مثلا دوتا کلمه رو به هم چسبونده بود میتونیم اینجا یه
اسپلیتی اضافه کنیم و اون دوتا کلمه رو به راحتی از همدیگه جدا کنیم. من کلید کنترل Z رو زدم که این حالت اسپلیتمون بره و اگه یکم پایین ترم من برم یه سری کلمات خاص داشتیم. مثلا اینجا قسمت تایملاین بود، همونطور که می‌بینی حالا کلمه‌های خاص رو ممکنه نتونه این هوش مصنوعی به درستی تشخیص بده. اینجا تایملاینمون بود که اینجا به صورت جداگانه‌ای نوشته. من میتونم اینجا این ستا رو بگیرم و مرجشون کنم و بعد اونو به راحتی ادیتش کنم. حالا برای اینکه وقت این ویدیومون زیاد نشه و وقت شما گرفته نشه من سرعت ویدیو رو زیاد میکنم و اصلاحایی که لازم هست رو روی این متنمون انجام میدم. خب من اینا رو ادیت کردم. یه بار دیگه میتونیم بریم ویدیومون رو ببینیم. اگه روی این گزینه بزنیم تصویرمون بزرگ میشه. یه بار از اول من ویدیومون رو پلی میکنم. خب همونطور که دیدین این تکنیک هم به راحتی تونستیم درست کنیم و توی پروژه‌مون میتونیم ازش استفاده کنیم. از این تکنیک میتونی برای متنات یا تصاویر و ویدیوهات یا هر چیزی که به قسمت تایملاینمون اضافه میکنیم استفاده کنی و ویدیوتو خیلی جذاب‌تر کنی. خب تا اینجای ویدیو چطور بود؟ اگه خوشت اومده ممنون میشم اون لایک رو برای من بزنید. خواستم یه پیشنهادی بهتون بدم، اینکه اگه برای اینستاگرام یا ویدیوهای کوتاه یوتیوب داری این زیرنویس رو درست میکنی، بهتره همین یک کلمه یا دو کلمه یا نهایتا 3 کلمه‌ای باشه. برای ویدیوهای بلند بهتره این کاراکترها رو یکم زیادترش کنیم تا برای مخاطبمون اذیت کننده نباشه. برای ویدیوهای بلند بهتره بین 40 تا 45 کاراکتر بذاریم و حالا اگه زیرنویسمون طولانی تر بود میتونیم توی 2 تا لاین یا 2 تا خط قرارش بدیم تا فرم خیلی بهتری داشته باشه. پس خیلی سریع بریم روی سیستم این تنظیمات هم بهتون یاد بدم. خب ما میتونیم به صورت دستی این کلمه‌هایی که داریم با هم دیگه ادغام کنیم و من معمولا خودم از این روش استفاده میکنم. مثلا این 4 تا کلمه‌ای که با هم مربوط هستن و با نگه داشتن کلید شیفت من سلکت میکنم. خب همونطور که دیدین مثلا و اونا رو مرج میکنم و میرم سراغ جمله بعدیمون. این تکنیک رو به راحتی تونستیم درست کنیم. مثلا توی اینجا میرم و مرج رو میزنم دوباره. توی پروژه هامون میتونیم ازش استفاده کنیم و دوباره مرج میزنم، یا اینکه من کلید کنترل Z رو میزنم، یا اینکه میتونیم از منوی تولز گزینه مرج شورت لاینز رو بزنیم و اینجا به صورت اتوماتیک خودش این کارو برای ما انجام بده. حالا برای پروژه هایی که خیلی طولانی هست و خودتون وقت ندارین مثلا این کارو انجام بدین، از اینجا میتونیم به راحتی این کارو انجام بدیم. ما اینجا مکسیمم کاراکتر رو میذاریم روی 45 تا و تیکه اونلی مرج هم برمی‌داریم و حالا اگه اوکی کنیم به صورت اتوماتیک خودشون کلمه ها رو با هم دیگه ادغام میکنه. حالا میتونیم ویدیومون رو یه بار دیگه با هم دیگه ببینیم به چه شکلی در اومد. خب همونطور که دیدین این تکنیک هم به راحتی تونستیم درست کنیم و توی پروژه‌مون میتونیم ازش استفاده کنیم. از این تکنیک میتونی برای متنات یا تصاویر و ویدیوهات یا هر چیزی که به قسمت تایملاینمون اضافه میکنیم استفاده کنی و ویدیوتو خیلی جذاب‌تر کنی. و به همین راحتی تونستیم توی زمان خیلی کمی برای ویدیومون یه زیرنویس خیلی عالی درست کنیم. برای خروجی گرفتنش هم از منوی فایلمون روی گزینه سیو از میزنیم، یا اینکه میتونیم این آیکونی که اینجا برای ما گذاشته رو بزنیم و با فرمت SRT که برای زیرنویس هست میتونیم یه خروجی برای این زیرنویسمون تهیه کنیم. حالا خیلی سریع بهتون بگم چجوری از این زیرنویس هم میتونیم توی ویدیوهامون استفاده کنیم. اگه میخوایم با نرم افزار پریمیر از این زیرنویسمون استفاده کنیم، فایل ویدیوییمون با اون زیرنویسی که خروجی گرفتیم و به پروژمون اضافه میکنیم و اگه من این ویدیومون رو توی قسمت تایملاینمون قرار بدم، سکانسمون ایجاد میشه و نشانگرمون رو میبریم ابتدای ویدیومون یا حالا اون جایی که میخوایم زیرنویسمون شروع بشه. ممکنه شما از وسطای ویدیوتون بخواین زیرنویس بذارین و اون زیرنویسمون رو با یه درگ ساده میاریم و توی قسمت تایملاینمون رها میکنیم. اینجا یه پنجره‌ای برامون باز میشه و ما اگه روی پلی هد پوزیشن بذاریم، از اونجایی که نشانگرمون رو گذاشتیم زیرنویسمون رو قرار میده. من روی اوکی میزنم و همونطور که دیدین از اول ویدیومون که این نشانگر من گذاشته بودم این زیرنویس رو به پروژمون اضافه کرد و یه قسمت جدیدی به عنوان ساب تایتل هم الان اینجا
اضافه شد. و برای اینکه بتونیم تغییراتی روی این زیرنویسمون هم اعمال کنیم، اگه دوره 0 تا 100 پریمیرمون رو دیده باشیم، اونجا ما توضیح دادیم که توی قسمت ویندوز پنل اسنشیال گرافیکس رو اگه باز کنیم میتونیم متنامون رو به راحتی مدیریت کنیم. اگه اون ویدیومون هم ندیدی، من لینکش رو الان بالای صفحه میذارم و میتونی حالا بعد مشاهده این ویدیو از قسمت پایین دیسکریپشن هم بری ویدیوی مربوط به متنا رو هم ببینی تا به راحتی بتونی متناتو مدیریت کنی. من الان اینجا اگه روی متنمون کلیک کنم، اینجا توی قسمت ادیت به راحتی میتونم نوع فونتمون رو تغییر بدم یا اینکه از اینجا سایزش رو تغییر بدم، بزرگترش کنم و حتما راستچینش میکنم چون زبونمون فارسی هست. و از این قسمت هم میتونم یکم مثلا پایینتر یا بالاتر ببرم این زیرنویسمون رو، موقعیتش رو تغییر بدم. حالا از اینجا میتونیم یه حاشیه‌ای بهش بدیم. من اونو اگه زیادتر کنم میبینیم که یه حاشیه‌ای دور متنمون میذاره و از اینجا میتونیم یه سایه‌ای به کارمون بدیم و از این قسمت هم میتونیم رنگ فونتمون رو مثلا بذاریم روی زرد یا حالا هر رنگی که میخوایم و به راحتی میتونیم از این پنل اسنشیال گرافیک تغییراتی که میخوایم و روی این زیرنویسمون اعمال کنیم. حالا شما میتونید برای اینکه زیرنویساتون به صورت یک دست باشه همه زیرنویساتون رو انتخاب کنین. حالا یه بارکی اون تغییراتی که میخواین رو روش اعمال کنین. من مجدد حالا اینجا رو یکم تغییر میدم تا روی همه زیرنویسامون اعمال بشه. اینجا رو مجدد میرم رنگ زرد رو انتخاب میکنم، اینجا رو دوباره بهش حاشیه میدم یه مقداری. و الان اگه این پنجره پروگراممون رو با استفاده از کلید تیلدا من بزرگ کنم، میتونم ویدیومون رو از اول پلی کنم تا شما ببینید به چه شکلی در اومد. خب همونطور که دیدین این تکنیک هم به راحتی تونستیم درست کنیم و توی پروژه‌مون میتونیم ازش استفاده کنیم. از این تکنیک میتونی برای متنات یا تصاویر و ویدیوهات یا هر چیزی که به قسمت تایملاینمون اضافه میکنیم استفاده کنی و ویدیوتو خیلی جذاب‌تر کنی. و یه کار خیلی حرفه‌ای و خیلی عالی به همین راحتی تونستیم انجام بدیم. و حالا اگه خواستین لایه‌های ساب تایتلتون رو به صورت لایه‌های متنی درارین که این متنا روی ویدیوتون باشه موقع خروجی گرفتن از نرم افزار پریمیر یا حالا یه انیمیشنی چیزی بهش بدین، همشو مجدد سلکت میکنین و از منوی گرافیک اند تایتلز روی آپگرید کپشن تو گرافیک کلیک میکنین. و همونطور که دیدین الان به صورت لایه‌های متنی اینجا رو برای ما در آورد. و الان اگر از نرم افزار پریمیر خروجی بگیرین، زیرنویس‌ها به صورت هک شده‌ای روی ویدیوتون هست و میتونین ازش استفاده کنین. و اگه بخواین زیرنویس هم به صورت جداگانه‌ای توی خود سایت یوتیوب آپلودش کنین که فیلمتون زیرنویس داشته باشه و بقیه بتونن به راحتی اونو به زبون خودشون ببینن، موقع آپلود کردن ویدیو من الان اینجا آپلود ویدیو رو میزنم و اون فایل ویدیویمون رو مثلا اینجا آپلودش میکنم، میگیرم و میکشم اینجا. شما وقتی ویدیوتون رو آپلود دارین میکنین توی قسمت بعدی اینجا یه اد ساب تایتل داره و اینجا اگه روی اد بزنم میتونم اون ساب تایتلمون رو به راحتی اضافه کنم. اینجا آپلود فایل رو میزنم و کانتینیو رو اگه بزنم میتونم به راحتی اون زیرنویسی که درست کرده بودم و اینجا آپلودش کنم و همونجور که میبینین الان به صورت کاملی اینجا برای من اون زیرنویسا رو قرار داده و میتونم از اینجا مثل هایی که میخوام اون روش انجام بدم. و از این قسمت هم میتونم ویدیومو یه چک نهایی بکنم. اگه روی پلی بزنم میتونم اینجا ویدیومو ببینم. خب همونطور که دیدین این تکنیک هم به راحتی تونستیم درست کنیم و توی پروژه‌مون میتونیم ازش استفاده کنیم. از این تکنیک میتونی برای متنات یا تصاویر و ویدیوهات یا هر چیزی که به قسمت تایملاینمون اضافه میکنیم استفاده کنیم و ویدیوتو خیلی جذاب‌تر کنیم. و اگه الان روی دان بزنین این زیرنویس به ویدیوتون توی یوتیوب اضافه میشه و بقیه میتونن ویدیوتون رو با زیرنویس تماشا کنن. خب همونطور که دیدی به چه راحتی و به چه سرعتی تونستیم این زیرنویس رو برای ویدیومون آماده کنیم و خیلی جذابتر و با کیفیت ترش کنیم. من معمولا با نرم افزار پریمیر خودم این کار رو انجام میدم و حالا شما میتونین موقع آپلود کردن ویدیوتون اون زیرنویس هم اضافه کنین تا بقیه هم که زبونشون فارسی نیست بتونن ویدیوی شما رو مشاهده کنن. من خودم یه ویدیویی در این مورد ضبط کردم که شما میتونین همه ویدیوهایی که به زبونهای دیگه هست و زیرنویس داره رو به زبون فارسی ببینین و کامل اون ویدیو رو متوجه بشین.
اگه اون ویدیو رو هم ندیدی من لینکش رو الان برات بالای صفحه قرار میدم و حتما اون ویدیوی جذابم برو مشاهده کن. اگر از این ویدیو هم خوشت اومد حتما کانال منو سابسکرایب کن و اون زنگوله رو بزن تا از آموزش‌های بعدی که میذارم عقب نیفتی. اگه اون لایک هم برام بزنی خیلی بهم انرژی میدی تا ویدیوهای خیلی با کیفیت تری برات تولید کنم. اگه دوست داری و دوستی داری که اونم فکر میکنی برای ویدیوهاش میخواد زیرنویس تهیه کنه یا حالا کارش زیرنویس تهیه کردنه، این ویدیوی منو حتما براش بفرست. این ویدیوی آموزشیمون هم دیگه طولانیش نمیکنم تا ویدیوی آموزشی بعدیمون. خدا نگهدار.